صنعت کشاورزی نقش مهمی در تولید گازهای گلخانه‌ای داره. این وسط دام پروری به ویژه پرورش دامای بزرگ از بزرگترین منابع انتشار گازهای گلخانه‌ای محسوب میشه. در سال 2018 حدود 40% از گازهای گلخانه‌ای مرتبط با کشاورزی به دلیل همین فعالیت‌های دام پروری بود. بیشتر این گازها به ویژه متان ناشی از فرآیندهای گوارشی دام‌ها مخصوصاً گاو هست. مدیریت فضولات دام و تغییرات زمین ناشی از گسترش زمین‌های کشاورزی برای دام پروری هم به این مقدار انتشار گاز گلخانه‌ای اضافه می‌کنه. اما این وسط تولید چرم هم به طور غیر مستقیم یه بخشی از این رونده. من یه موقعی چرم خیلی دوست داشتم. یعنی از دستبند گرفته تا کفش و کیف و چیزهای مختلف خیلی دوست داشتم که از چرم درست بشم. اما از یه جایی دیگه به خاطر موضوعات زیست محیطیش تصمیم گرفتم که چرم نخرم. و خب نسل‌های جدیدم به این فکر میکنن که اگر قراره که چرم بخرن و از چرم استفاده بکنن، یه چرمی باشه که آلودگی کمتری تولید کنه. چون میدونین که اونجوری که آمارها میگه بین 3-10% انتشار گازهای گلخانه‌ای فقط به همین صنعت چرم سازی مربوط میشه. و خب الان توی نمایشگاه فناوری آب و هوای لندن یه شرکتی اومده که یه اختراع جالب انجام داده. اونا با این اختراعشون میزان آلودگی که چرم تولید میکنن رو کم میکنن و برای محیط زیست هم خیلی بهتره و سازگارتر با محیط زیسته. توی فرهنگ ما که یکی از چیزایی که خیلی قدیمی بوده، الان من همین چند تا تیک چرمم توی خونه پیدا کردم که اینا نقاشی‌های به قول معروف کار دست از ایران آوردن. بعدم حتی مثال اینا تقریبا مال فکر کنم 40-50 سال پیشه. برای خود من خب همیشه چرم خیلی چیز جذابی بود، برای اینکه از شهری هم که ما میایم، شهر همدان، یکی از قدیمی ترین چرمسازی‌های ایران اونجا بوده و در حال به لحاظ دوام و اینها هم میدونین که هیچ پارچه و هیچ الیافی نیست که دوام چرم رو داشته باشه. ما ایده‌ای که داشتیم این بود که خب یه چنین ماده‌ای رو که انقدر دوام زیاد داره، انقدر زیبایی داره رو چجوری بیایم به طوری تولید بکنیم که به محیط زیست کمترین آسیب رو برسونه یا حتی صفرش بکنه. و این طور بود که به ایده تکنولوژی کوالس رسیدیم. این فناوری در بریتانیا متولد و ثبت اختراع شده و مصرف آب و مواد شیمیایی رو به میزان قابل توجهی کاهش میده. شرکت از جایی شروع شد که تیم قبلاً روی تکنولوژی‌های مشابه در صنعت پارچه کار می‌کرد و دنبال راه‌هایی می‌گشت که همون ایده‌ها رو در صنایع دیگه هم استفاده کنه. صنعت شیمیایی برای چرم خیلی مهم بود، چون توی ساخت چرم خیلی مواد شیمیایی استفاده میشه. تکنولوژی ما کمک میکنه که هم مواد شیمیایی و هم آب کمتری استفاده بشه وقتی چرم ساخته میشه. خب حالا این فناوری چه تأثیری میتونه روی بازار چرم داشته باشه؟ اینطوری که به طور حالا خیلی ساده و خلاصه بگم، ما از یه سری ذرات جامد که بیشتر مواد اولیه‌شون هم از خود خاک میاد، یعنی یه سری مواد معدنی هستن، استفاده میکنیم و اینو جایگزین اون 15 کیلو آبی که برای تولید هر کیلو چرم استفاده میشه میکنیم و با جایگزین کردن آب با این مواد معدنیمون، با این ذرات جامدمون، میتونیم مقدار مصرف آبو بین 30-40% کم بکنیم. خب پس یعنی از 15 لیتر ما میرسیم به یه چیزی هولوش 8 لیتر. و چون مقدار آب کم میشه، خب اون مقدار آبی که شما باید حرارت بدین تا برسه به اون دمای چرم سازی، اونم داریم کاهش میدین. پس مقدار انرژی کمتر میشه، پس مقدار گازهای گلخانه‌ای که داریم تولید میکنیم کمتر میشه. برای اینکه شما آب رو از دمای محیط باید به 50-60 درجه برسونین، اونم میایم کاهش میدیم، تبدیلش میکنیم به تقریبا نصف اون انرژی که احتیاج داره. و یک مزیت دیگه ای هم که داره اینه که خب شما دارین همه این پروسه رو توی یه محیطی که مقدار آب کمتری داره استفاده میکنین. پس برای اینکه به اون غلظت، حالا مثال سادش اینه که رنگی که میخوایم برسیم، خب پس باید مقدار رنگ کمتری هم مصرف کنین. پس مواد شیمیایی هم که استفاده میکنین خیلی خیلی کمتر میشه. پس ما انرژی و آب و مواد شیمیایی کمتر میکنیم، پس کل پروسه ساخت چرم خیلی خیلی سبزتر و
میشه و خب خیلی برای محیط زیست بهتره. غول‌های مد و فشن مثل هرمس و شانل برای تولید محصولات خودشون چرم زیادی مصرف می‌کنن. آمار دقیقی در دسترس نیست، اما تولید گسترده کیف‌های دستی این برندها نشون میده که تقاضای زیادی برای چرم وجود داره. کوالس میگه با یکی از دباغی‌های شانل قرارداد داره تا از فناوری که بهشون اجازه میده میزان آلودگی و هزینه‌های مصرف چرمشون رو کم بکنن استفاده کنن. شرکت‌های بزرگ دیگه در کشورهای مختلف از جمله مکزیک و هند هم از این فناوری خیلی استقبال کردند. صنعت چرم توی 200-300 سال گذشته هیچ تکنولوژی جدیدی، حالا که اینقدر به قول معروف انقلابی باشه، درش دیده نشده. و به خاطر همینه که ما با کمپانی خیلی زیادی کار کردیم از وقتی که اینا شنیدن که همون چرم رو میخوان تولید بکنن و مخصوصا برای جنریشن زد یا نسل زد خیلی جذابه، برای اینکه اونا نسلی هستن که خیلی براشون مهمه که موادی که استفاده میشه در کفششون، در ماشینی که سوار میشن، در کیفی که دست میگیرن چقدر داره به محیط زیست آسیب میزنه. البته الان دیگه برندهای بزرگی مثل هرمس و شانل هم دارن دنبال استفاده از چرمای سازگار با محیط زیست میگردن، اما تا وقتی بشر گوشت گاو و گوسفند میخوره استفاده از چرم اونام یه جورایی اجتناب ناپذیره. دلیلش هم اینه که معمولا این زبون بسته ها رو برای گوشتشون میکشن نه پوستشون.